سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امروز اومدم با صرف فعل در وجه مضارع یا حال التزامی. بزن بریم. خب بچه‌ها، این ویدیو به درخواست یکی از دوستان هست که ازم خواسته بود در مورد وجه التزامی توضیح بدم. شما هم اگر موضوعی هست که دوست دارید در موردش ویدیو درست کنم، حتما تو کامنت ها برام بنویسید. مثل همیشه PDF این درس هم تو کانال تلگرام گذاشتم. میتونین برید و دانلود کنین. آخر درس هم یه آزمون کوتاه داریم. حتما بهش جواب بدین و جواباتون رو تو کامنت ها بنویسین تا چک کنم. خب بریم سراغ درسمون. صرف فعل در وجه حال ساده التزامی. وجه التزامی زمانی به کار میره که با احتمال و تصمیم سر و کار داریم. به طور کلی روش صرف کردن فعل در وجه التزامی به این صورته: به اضافه بن یا ریشه حال به اضافه شناسه حال. تکرار میکنم: بن حال، شناسه حال. حالا بن حال یا ریشه حال چطور به دست میاد؟ فعل رو در وجه امری صرف کنین. مثلا فعل دیدن، امرش میشه ببین. بعدش در ابتدای فعل رو حذف میکنیم که میشه بین. پس بین بن حال یا بن مضارع هست. مثال بعدی: فعل رفتن. وجه امر رفتن برو. حذف رو. پس بن حال میشه رو. فعل گفتن. وجه امرش بگو. حذف گو. پس بن مضارع یا بن حال میشه گو. حالا بیاین شناسه حال رو با هم مرور کنیم. من ام، تو ای، او اد، ما ایم، شما اید، آنها اند. حالا چند تا فعل رو در وجه التزامی صرف می‌کنیم. فعل رفتن: رو بن فعل شناسه که میشه بروم، بروی، برود، برویم، بروید، بروند. فعل گفتن: گو بن حال شناسه حال. بگویم، بگویی، بگوید، بگوییم، بگویید، بگویند. در اینجا برای راحتی تلفظ قبل از شناسه ها حرف ی رو اضافه کردیم. تلفظ بگویم راحت نیست، اما بگویم خیلی راحت تره. حالا چند تا نکته در مورد پیشوند در فعلهای مرکب معمولاً
پیشوند به حذف میشه. مثلا فعل مرکب کار کردن هم میشه به این صورت صرف کرد: کار بکنم، کار بکنی، کار بکند، کار بکنیم، کار بکنید، کار بکنند. و هم میشه به رو حذف و به این صورت صرف کنیم: کار کنم، کار کنی، کار کند، کار کنیم، کار کنید، کار کنند. نکته بعدی: اگه بن حال با واکعی به جز ی شروع بشه، همخوان ی بین پیشوند به و بن حال قرار میگیره. یعنی به اضافه ی به اضافه بن حال. مثال: فعل آمدن، بن حال آ. پس حالا اگر بخوایم در وجه التزامی صرف کنیم میشه به ی آ شناسه که میشه بیا یم، بیا یی، بیا ید، بیا ییم، بیا یید، بیا یند. باز هم ی قبل از شناسه ها برای راحت تر شدن تلفظه. نکته دیگه اینه که اگه بن حال با واکه های او و ا شروع بشه، علاوه بر میانجی ی، حرف او یا ا در نوشتار هم حذف میشه. یعنی دیگه حرف او نوشته نمیشه، فقط تلفظ میشه. بریم 2 مثال ببینیم. فعل افتادن، بن حال افت. افت با واکه او شروع شده، پس اینجوری نوشته میشه: به ی فت شناسه. بیفتم، بیفتی، بیفتد، بیفتیم، بیفتید، بیفتند. مثال بعدی فعل انداختن، بن حال انداز. انداز با واکه ا شروع شده، پس صرفش اینجوری نوشته میشه: به ی انداز شناسه. بیاندازم، بیاندازی، بیاندازد، بیاندازیم، بیاندازید، بیاندازند. یه مورد ویژه هم اضافه کنم: بن حال فعل بودن میشه باش و صرف اون در زمان حال التزامی میشه باشم، باشی، باشد، باشیم، باشید، باشند. و نکته آخر، فعل داشتن و فعلهای مرکبی که از اون ساخته میشن، اگه معنای دارندگی یا مالکیت رو برسونه، در این زمان صرف نمیشه. یعنی در زمان حال ساده التزامی صرف نمیشه، به جاش از گذشته نقلی التزامی استفاده میشه. پس
صرف فعل داشتن در زمان گذشته نقلی التزامی میشه داشته باشم، داشته باشی، داشته باشد، داشته باشیم، داشته باشید، داشته باشند. توی یه ویدیوی دیگه گذشته نقلی التزامی رو هم بهتون یاد میدم. خب تمام این صرف فعل ها در حالت مثبت بودن. حالا چطور فعل رو منفی کنیم؟ خیلی راحته. فقط کافیه ب رو از سر فعل برداریم و نه رو به جای اون بذاریم. مثال: فعل رفتن در حالت منفی، به جای پیشوند ب نه میذاریم. نه، رو، بونه حال، شناسه. نروم، نروی، نرود، نرویم، نروید، نروند. فعل افتادن در حالت منفی، به جای پیشوند ب نه میذاریم. نه، یه، شناسه. نیفتم، نیفتی، نیفتد، نیفتیم، نیفتید، نیفتند. خب بچه ها، اینم از درس امروز. دقت کنید که صرف فعل ها رو در فارسی رسمی و نوشتاری بهتون گفتم. در فارسی گفتاری ممکنه تلفظ اونها یک کمی متفاوت بشه. مثلا فعل گفتن در فارسی گفتاری در وجه التزامی میشه بگم، بگی، بگه، بگیم، بگید، بگن. یا فعل رفتن برم، بری، بره، بریم، برید، برن. خب اگه سوالی داشتین حتما تو کامنت ها ازم بپرسین. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. به سوالات انتهای ویدیو هم حتما جواب بدین. دوستتون دارم. خداحافظ.